سرناز خانم ببخشید لطفا خنجرتون رو به رخ بنده نکشین. من امکان نداره یه همچین کاری بکنم، مطمئن باشین. ها نه تو بیجا وکنی. ما وگوییم که تو باید اینه چاپش وکنی. تو باید وگویی چشه. آخه کدوم آدم احمقی باورش میشه اسکندر 600 نفر سوزونده باشه انداخته باشه تو این چاله اسکندرونه انقدی شما؟ اصلا 600 نفر تو این چاله انقدی شما جا میشن؟ نه جا میشن. ها نه تو اینه چاپش وکن اونش با ما. ببین من تا خودم مطمئن نشم راجبش تحقیق نکنم چند تا کتاب نخونم امکان نداره این کارو بکنم. مطمئن باشینم بگی اون نه لازم نوکرده، ما خودمان تحقیق وکردیم. تو نوخواد نگرانه ای باشی، تو فقط اینه چاپش وکن. من نمیفهمم شما چرا با تحقیق در مورد این موضوع مخالفت میکنین؟ چرا؟ سبب کیانوش ای فردا سالگرد حمله اسکندر به برره بیده. ای بخشداری تصمیم و گرفته که یه بودجه کلانیا اختصاص بده به نکو داشته ای روز بزرگ. چی داشت؟ ها نکو داشت. بوام و گفت که تو اگه راجع به این قضیه چیزی و نویسی اینا یه پول زیادی بهت بدن. آها حالا دیدین کارتون پیش نمیره میخواین پول بدین. کور خوندین. ها نه این همین کارا رو بکنید. اوضاع زندگی من اینجوری باشه دیگه. ها این لیلون هی راه برای سالبند عوض بکنه، هی برای خودش لباس بخره، اون وقت این از اول برنامه همین لباسات هم میده. ها این هی برای خودش طلا جواهر بخره، اون وقت من 6 ماه بخوام این خنجر رو عوض بکنم نبتونم. کاش این یه موی شیر فرها تو سر تو بید. واسه ببینم چی گفتین شما؟ ها من گفتم که یه کمی از این شیر فرهاد یاد بگیر. این همین که این پیشنهاد نکو داشته این شکست اسکندر به بخشداری و داد. این 200 تومن بهش جایزه و دادن. ببخشید من نمیتونم مثل شیر فرهاد باشم، نمیتونم. ها خوبی به درک. تو این ننویسینه یکی دیگه و نویسه پولشه وگیره. اینم ای شانس من بیده که همچه شوهر بیارزه گیره من و یاد. پامشو این شام درست وکن مردم از گشنگی. نگویم شیر فرهاد این دامادتون رو با تور وگرفتی یا با غلاب؟ ها این از سیل وی آورد. ها این چند وقت پیش که تو شهر بیدی یه سیل اینجا وی آمدی قاطی آتاش خالا اینم وی آورد بعد این خرچنگ افتاد روی زندگی ما. چی از این ادای فکر روشنی اینا که در ویاره من اصلا خوشم نمیاد. ولی خب شیرفرهاد بالاخره دامادتون بید بابا. تو خودت خوشت بیاد که ایوون راجبی تو همچین چرت و پرتای وگوه. تو کیانوش با من مقایسه وکنی؟ تو او بچه سوسول شهریه با من مقایسه وکنی؟ مرد شور او خودش و برم با او روزنامه شه. به روزنامه ما دیگه توهین نوکن لطفاً. روزنامه ما هر چقدرم که بد بید از اون بخشداری کج و کله شما بهتر بید. روزنامه ما؟ بله. فرمودی روزنامه ما؟ اصلا تو فردا حق نوداری پاتت تو کارخونه تولید کاغذ باطله وزاری. تمام. تولید کاغذ باطله؟ خوب و شد و گفتی اگر کارخونه کاغذ باطله بید پس چرا همتون دارین اینقدر جوش بزنید مقاله کذاییتون تو روزنامه ما چاپ بشه؟ ما وخال یه پولی گیر این کیانوش ویاد وگرنه خب ودیم وگوری بنویسه. من دلم واسه او خواهرم و سوزه که تو خونه این مرد بی فکر این قنچه سوز و شد. من میخواستم 2000 گیرش و یاد اون لیاقتش نداشت. ولی خب به هر حال شما خودتون بدونین که هر کسی تو این برره و خود از خودش مقاله در وکنه تا سردبیر ما اجازه نودن که اصلا حق کاری نمیداره. سردبیر فرمودی؟ سردبیر وزنم تو سرش این مجبورش وکنم این مقاله را چاپ وکنه. من نمیدونم این کیانوش برای چی موضع وگرفته من این مقاله رو چاپ نکنم. فک و فامیل اسکندر مقدونی بید. یا شاید هم وخات قیمت رو بالا ببره. از این ارزه ها هم نوداره. اگه از این ارزه ها داشت دلم نوسود. ببینید حالا من به شما آخه چی وگوام؟ نه سیکل وداری نه. ببینید سردبیر ما و گفتن اول راجع به اون مسئله باید تحقیق وکنن و بعد اگر تحقیقاتشون به نتیجه ورسید اون وقت که صلاح و دیدن چاپ وکنن. این چیز عجیبی نبید که. حیف که این انگشتم با چاقو بریدم قلم نوتانم دست بگیرم و الا یه مقاله ای از خودم در وکردم که کیف وکنم. من وگوام این لیلون که سیکل وداره تو وگو این ونویسه.
معذرت بخوام آقا کیوون، اولا که به من ربطی نداشته بید. اگر خودتون سواد دارین و نویسین من همچین کاری رو نکنم، شرمنده بیدم. پول بخوای ها؟ پول برای من مهم نبید، مسئله فقط این بید که آقای سردبیر، آقا کیانوش فقط رئیس من بید، منم بدون اجازه رئیسم حق ندارم کاری بکنم. مسئله فقط همین بید. ها اینجوری ها؟ بله. ها گوش بگیر ببین چی بگویم. از همین لحظه تو اون روزنامه شما هیچ سمتی نوداری. حالا هم پاشو برو کاغذ قلم و یار آنچه وگوهم بنویس. تو روزنامه کار نکنم؟ نه داری زور وگویی؟ آره. داری زور وگویی؟ چشم شوهرمی باید گوش بکنم. چشمم کور گوش بکنم. ولی شما اینو ودونید بالا ورین پایین ویان آقا کیانوش روزنامه شما رو محال چاپ بکنه. حالا وبینید برو. خوشم اومد، خوب جلوش در اومدی. این خوشت ویامد. من برا رو کم کنیم که شده این مقاله رو تو او کاغذ باطل کیانوش چاپ خواهم کرد. گرفتی؟ شیر فرهاد من نمیدونم کی اون مقاله رو نوشته که من چاپش کنم، ولی هر کی نوشته پر از غلط املاییه. اسکندر رو با سین مینویسن نه صاد. ایناش دیگه به تو ربطی نوداره، چاپ وکنی یا نه؟ نه خب پس همینجا بمان تا شکل آدم برفی بشه. نه باسا ببین من تو برره فقط همین روزنامه چاپ، اینم که تو برره چاپ میشه این روزنامه. خب همه که میدونن که این اسکندر خونخوار چه بلایی آورده سر آدمای این خراب شده. چه اصراریه اینو چاپش کنی؟ الان دیگه موضوع رو کم کنی بیده. چه کار میکنی سردماغ؟ نرو، من خواهش میکنم نرو، فقط باز من یخ میزنم. یخ میخواب برای همین بستمت اینجا که یخ بزنی؟ من خواهش میکنم اگر که تصمیمت عوض شد عزیزم یه 2 تا عربده و کشی من میام وازد وکنم. من خواهش میکنم نرو، بیا شیر فرهاد بیا یه دقیقه، من یخ میزنم. ببین من یه حرفی زدم باید پاش واسم. من خواهش پاش واسا تا خوش بشی. من خواهش میکنم بیا یه دقیقه بیا. خیلی بیرحمین. یعنی اسکندر هر بلایی سرتون آورده حقتونه. حقتونه. کاشکی نسلتون رو از رو زمین برمیداشت. اینم باش. چی بیده؟ سنگ شهاب سنگ انگاری. ای که الان گفتی یعنی چه؟ بازم کن بهت بگم این خیلی سنگ قیمتیه. بازم کن. فکر کردی من خرم؟ نه بیا این خیلی قیمتیه. این از یه کهکشان دیگه اومده، از یه کره دیگه اومده. منو بازم کن. این قیمتیه؟ آره. در نری ها؟ نه ببین فقط داغه، باید مواظب باشی. بگیر خب برش داوریم. انگاری برق گرفت منم. چه برقی داشت؟ این چی بود؟ منم گرفت. تو چرا اینجوری حرف بزنی؟ این دست میزنین مواظب باشین، این برق داره. چی بگوه؟ چرا اینجوری صحبت بکنه؟ ای بابا این 2 نفر ما رو سر کار برگذاشتن. این از صحبت کردن این شیر فرهاد، اینم از این که بگوه برق برداره. ای بوا ای واقعا راست بگو، ای برق داشته بی دستت ای به خاصیتش در برف شیر فرهاد. به من چه؟ خودت گفتی ورداره، بیار بذارش اینجا، منم بغل کردم گذاشتم اینجا.
اینا مسخره بازیشان و گرفته. از همون اول داشتن ادا در کردن از خودشان. او برره‌ای حرف بزنه، او شهری حرف بزنه. ها پا وشین ادا بازی رو بذارین کنار، اینم با خودتان وبرین بیرون. ای ندی تو خجالت نبکشی با موهای من وزاشتی سر کار ها. حالا ما این وریم خانه، من حالت و یارم سر جاش. من با شماها شوخی و دارم؟ من با بو موهای تو شوخی و دارم؟ بگویم این سنگ خاصیت مغناطیسی و داشت، بگو چشم. آقای سردبیر این چه طرز حرف زدن با یه خانومه؟ از شما بعید بید. و گفتی سردبیر یادم بیومد باید برم روزنامه از خودم مقاله در بکنم. راستی و گفتی برای یا چند نفر بیدن که اسکندر تو اون چاله کباب بکرد؟ 600 نفر، حالا زیادترم بشه رای دوری نبره. ای اتفاقا مهم بید. هرچی تعداد بالاتر بره قیمت هم بالاتر بره. آی نه آفرین شیر فرهاد، تو اینه بالاخره مجبورش نکردی که این مقاله رو از خودش در بکنه. نه من کاریش نکردم، خودش تصمیمش عوض شد. من کاریش نکردم. این 2 نفر نقشه بیده که همه قیمت رو بالا ببرن ها. این فهمیدی؟ یه چیز دیگه هم مهم بیده. ای که چاله اسکندرون کجا بیده؟ این از اول تصمیمش همین بیده، بازارگرمی وکرده که قیمت رو بالا بره. خیلی خوب، حالا این مقاله برای ما چقدر آب بخوره از صفحه اول تیتر دروش بزنی؟ خب به خیلی چیزها بستگی داشته بیده. ای که چاله اسکندرون در بالا برره بیده یا نه. خب این چه ربطی به دستمزد داره؟ هیچی نبفهمه. هر چی در این دنیا هست نبفهمه. خب اگر من اینو ننویسم از کجا بفهمن که بالا برره‌ای بودن یا پایین برره‌ای؟ خب زمان حمله اسکندر اصلا بالا برره و پایین برره‌ای وجود نداشته بید. شما که انقدر خوب و ماندی چرا این حرفو بزنی؟ توضیح همین مطالب هم در قیمت موثر بیده دیگه. رو هم بشد 500 تومن. البته چون آشنا بیدیم. خیلی خوب قبول کرده عبیدم. شیفرات 500 تومن بهش وعده. قربونت باشم. حالا من میگم حالا حتما ما باید این سالگرد حمله اسکندر رو تو روزنامه برای چی باید چاپ کنیم؟ من نفهم. خب این پولو بذاریم برای جای واجبتر خرج کنیم. شیر فراد با این که لهجه مسخره زایه‌ای داشته میدی، خب چرا اینجور حرف زدی؟ قربونت باشم، خودت گفتی اینو تو بخشداری تصویب کردی، یادت برفته. عزیزم میگم این پولو بذاریم برای جا الان کلی تو نوبت وام وایسادن میخوان وام بگیرن، پول نداریم. خب بذاریم اونجا خرج کنیم. خب این حالا بعد یامری شوهر من قبول کرده این مقاله سفارشی از خودش در بکنه. خب دیگه پولش بدین لفتش ندین دیگه. میرین راحت شم همتون بگیرم. ای گوشه نداشته بی جیگر. یا زهرمار برای چه اینجوری نشستی من نگاه میکنی؟ بابا یک کاری، یک حرفی، یک افسانه، یک سخنی، ژانگولری، چه میدونم تقلید صدایی، پاچخاری، یک کار بکن بابا. قربان وظایف من تعریف شده است، هیچ کدوم تو وظایف تعریف شده من نیست. ضمناً باید خدمتتون عرض کنم که من نون بازومو میخورم مسکه. آخه چیلاست این بازوهای تو که این لنگ سیخ بابک میمونه تو چیزی داره که باز تو نون اینو بخوای بخوری؟ بالاخره باش برو کم شو کیانوش صدا کن بیاد که ژاندارمری علاف اونا. چشم قربان. برو با 2 تا شتر بردار بیار اینجا ببینم. چشم. برو. اومد. زهرمار ایا مامور ژاندارمری رو در حین انجام وظیفه میخوای بترسونی؟
ای تغرل تیک عصبی من بیدایی. باید چه کلکی میخوایی سوار کنی؟ باید چه نقشه شومی پس زمینه و ذهن بیمار تو میباشه؟ باید با پوشیدن لباست بر کدوم فرقه و چه میدونم اسم و اینجور چیزا میخوای تبلیغ بکنی؟ بر کدوم اسم میخوای پشتکباری بزنی بر من اینجا؟ اینایی که الان و گفتی یعنی چه؟ ایشون پیت کرمیخ بر چه جوری حرف میزنه؟ قربان ایشون الان یه هفته از اینجوریه، شما خبر نداشتین؟ کسی از شما سوال پرسید؟ نه خیر. کسی از شما اظهار نظر خواست؟ اصلا. پس پاشو گم شو از حوزه دید من خارج شو. چشم قربان. پاشو برو میخوایم دو کلام محرمانه باش صحبت بکنم. چشم قربان، ولی وظایف من یه جوری پاشو بیا برو مرد شروع وظایف تو رو ببرن. ای تغرل زودتر حرفتو بزن، میخوام برم دفتر روزنامه کار بدارم. ببین کیانوش جان، غرض از مزاحمت این میباشه که شنیدم که یک مقاله چاپ کردی که بازتاب خوبی در برره داشته. ای کدومه؟ من یادم نمیاد. همینه که راجع به اسکندر و چاله با این چیزا بیده. ای 500 تومانی بیدایی. 500 تومن تو پول گرفتی؟ خب اگر با آب طلا مقالات نوشته که ارزون تر ازی در میآمد، اگر میخواستی شرح رشادت های منو بنویسی چقدر میگرفتی؟ ای 400 تومن. یعنی خاک بر سر من، ارزش من از اون اسکندر کجاکوله اینا کمتر میباشه. ای چه حرفیه بزنی تغرل؟ من هوا بیشتر داشته بید. این خوبه. خب حالا که چاپ میکنی اون مقاله مورد نظر را؟ ای کدومه؟ همونی که راجع به رشادت های داخلی و خارجی من میباشه، راجع به شجاعت های من میباشه، که میخوایی که یک تشکری هم بکنی از ژاندارمری برره در جهت حفظ امنیت، یک عکس قدی هم از من بزنی. ای هر وقت پولش برسه چاپ میکنی. خب بیا اینم پولش. برو خوش باش. ای گوشه نداشته بیدم. ای داشته بیده. خب یا کم کم داره ازت خوشم میاد چون پت. سلامت کردم قربان. سرجوخه بله قربان. به نظر تو حیف نیست که من یک گلوله از این تفنگ را در وجود منحوس تو خالی بکنم؟ اگه شما میفرمایید بله قربان حتما. خب پس تا من خسارت نزدم به مهمات ژاندارمری، پاشو از حوزه دید استحفاظی من گم شو برو بیرون. چشم قربان، اگه شما میفرمایید. باریکلا حرف گوش کن. ولی قربان خواستم خدمتتون عرض کنم وظایف من طوری تعریف شده که من خدمتتون عرض میکنم. قربان می‌خواستم خدمت کنم. قربان تعریف شدم. حالا برو تو برره که به عنوان چلو صافی ازت استفاده کنن. ای مقاله بنویس، ای بی نظیر، ای زای شیر فرهاد بازی وکن. یا ای جان سال کافیه. برو سر اصلانت. خیلی خوب قربانت برم. ای ژل وزن، بگو کدام پادست بیشتر بخاره من اونو بخارونم. ای پای راستم. این پای چپ بید راستم. چپم. ای جونم. هم آدم خوشتیپ هرچی بپوشه بهش بیان. ببینی چقدر لباس معلی با آقا کیانوش بیان. کیانوش چه وش شده؟ تیپ برره ای وزه. ما ای بیدیم. کیانوش من کیف کردم از اون مقاله، مخصوصا اون مقاله‌ای که درباره فعالیت‌های بخشداری در رابطه با عمران و این چیزا نوشته بودی. کیف کردم. ای قابل شما را نداشته بید. ای تازه گوشه ای از فعالیت های شما بیدم. و گم چایتون سرد باشه و خوری تا الانم نهار حاضر باشه. ای خیلی ممنون. مهمان دکتر بیدم نهار از قبل منتظرم بیدم. ای فقط آمدم یک چیزی بگویم. ای سالار من خواسته یه مقاله و نویسم. ای پولشم از قبل و دادم. صبر کن ببینم آقای کیانوش چه مقاله‌ای؟ ای خواسته و نویسم او روزایی که ای بخشدار بیده کار ارباب رجوع بهتر را بیفته. در ضمن
کیوان هم از مردم پول زور بگیره. این دروغ بی مردم خودشون ویان پول بدن، من که زورگیری نبردم. عجب بی معرفتایی اصلا اینا. کیانوش تو نمیدونی اینا پشت سر خودت تو چه چیزایی میگفتن، چپ میرفتن راست میرفتن پشت سر تو حرف میزدن. واقعا حیف آقا کیانوش که شما داماد این قربتی ها شدی. حیف شما بی. این شادونم از من بخواست یه چیزایی راجب به شما چاپ بکنم. البته قابل چاپ نبی. اینا خیلی پروبش شده، من برم بکشم. باشین کیوان، این جواب مقاله رو با مقاله بدن، جواب مشت رو با مشت بدن. این خیلی ممنون بیدم. تو شماره بعدیم درباره متدهای جدید پاچه‌خواری یه چیزایی بنویسم راجع. کیانوش راستی بگو ببینم چقدر پیشنهاد و دادم برای نوشتن این مقاله کذایی؟ 1000. البته 1000. ببین کیانوش مگه من مردم؟ خانوم 1300 از اون پولا بی زحمت دارم بهشون بده. خیلی یا کیانوشون قابل تو رو نداره. همش هم زاویه داشته. خب این البته این چیزایی که شما خواستین 1500 باشه که به قطع رابطه با پدر زنم هم بیرزه. مگه من مردم 200 دیگه بده. بیا کیانوش. کیانوش یه چیزی رخوام بهت بگویم، فقط بوام اینا نبفهمن. ای تو مقاله بخوای چاپ بکنی فقط باید پولش بدی. حالا چی بی؟ بخوام یه مقاله ازم چاپ بکنی، ولی مهمتر از همه عکس منو بالاش وزنی، بعد پایینش وزنی بنویسی که پسری هستم 20 ساله، با تیپی مناسب، خوشقیافه، با لوازم رفاهی خانه، لوازم لوکس، مبل و صندلی، آماده ازدواج با دختری حداقل دختر وکیل یا وزیر و باشم. شماره تلفنم هم بنویسیش. این که تو گفتی بخوای ازدواج بکنی. خسته شدم. فقط یه خواهش دارم. این عکس من رو توش وکیل، اینا رو همه رو از بین مبر، خوش تیپم وکیل. این که تو گفتی اول باید یه مقاله راجع به تو بنویسیم که تو کارمند نمونه بیدی، بعد شماره بعدی عکس تو چاپ بکنیم به عنوان کارمند نمونه. همه اینا رو هم بشه 1500 تومن. باشه مگر 200 تومن دیگه بده. برای چی بدم؟ این پول زور بده. ایا چیه؟ ایا بخونم؟ امید هستی ما ای کیانوش، نوکن چاکرانت را فراموش. صدای تو نوای دل ما بید، بگوری هم بود پیش تو خاموش. پلنگ بیشه برره‌ای تو، پلنگ بیشه برره‌ای تو، بقیه پیش تو باشن چون موش. خوب بید؟ این بد نبید. 50 تومن باشه. قابل نبداره. البته شما سوالی نبا گفتم 50 تومن بده. شعر به این خوبی در کردم اون وقت 50 تومنم پول باشش بدم. تو از اسم من استفاده بکرد. اسم من کپی رایت داشته بید. جانت و یاد والا مردم بیرون منتظر بیدن. پولو بده. وای چقدر خشن شدی تو. یا وگیر. خداحافظ. بیا. سلام کیانوشان. بگو. خوب بیدی؟ یه عرض مختصری داشته بیدم، گفتم شاید تو بتونی واسم یه کاری انجام بدی. بالاخره تو با از ما بهترون در تماس بیدی. این حاشیه نبرو. زودتر بگو. در ضمن پارتی بازی واسد
گرون در ویا. ایرادی نوداره، هر چقدر وشه ودم. من یه چند سالی تو امتحانات خرداد ماه دیپلم طبیعی رد و شدم. امسال تونستم با تک ماده بیام تو شهریور ماه. ای تو تجدید آوردی چند تا؟ 4 تا. البته یکیشو من مطمئنم که 10 بیدم. در حقم نامردی و کردم. ای درسی که تو تک ماده کرده بیدی چی بوده؟ شیمی. تو اگه بتونی یه زنگی بزنی یه 2 نمره به من بده، من دیپلممو و گرفتم. آخه نفهم، من واسه 2 نمره زنگ بزنم؟ ثواب داره کیانوش جان، خدا از بزرگی کمت نکنه. به جون کیانوش اگه واسه دیپلم واسه کنکور نبیدا اصلا مزاحمت نشدم. ای تو برو بخون واسه کنکور. قربونت برم. برو. یا خب بعدش چه شد؟ نه بعد من خنجرم به کشیدم که اینه بترسونم. بعد این خنجرم به گرفت از پنجره و انداخت بیرون. بعد این کلی با من داد و بیداد وکرد و گفت برا خونه با تا من و یا تکلیف بده. خاک و چون چه جسارت ها و یا تحویل بگیر. اینم داماد شهری. آخه دختر او علیه من از خودش مقالت در وکنه، تو چرا خودت درگیر وکنی؟ این خب توقع داشتین چه کار بکنم ها؟ وشینم این هر مزخرفی دلش بخواست چاپ بکنه. بابا او پول بگیره حرفشو عوض بکنه، از 100 تومن بیشتر بهش دادی و رفتی کارش تموم شد. صبر کنید ببینم، تو چرا هیچی نوگویی؟ چرا ساکت بیدی؟ خانم زندگی خصوصی مردم به من چه ربطی داره؟ این زن خواهر تو از خونه بیرون بکرده، آبروتون رو وابرده، حالا شما محافظه کار شدی برای من، به تو ربطی خب نداره؟ زن و شوهرن، یه 4 روز قهر میکنن، 4 روز بعد آشتی میکنن، میره پی کاره. خاک و چوب، من باورم نمیشه. یعنی تو شیر فرهاد من بیدی؟ ای نه تو آبروی هرچی مرده و بردی. تو الان باید پاوشی بری چشمای این از کاسه در بیاری. چه کاریه؟ چه حرفی میزنه؟ احتیاج به خشونت نیست. وقتی مسائل با گفتگو حل میشه، برای خشونت برای چی بخواست؟ من بدم و یاد اینجوری حرف نزن چندشم بشه. شیفهاد یه بار دیگه شما اینجوری حرف بزنید طلاق خب بگیرم. بابا چی کار کنم؟ خب یادم رفته، تمرین میکنم با شیرکیانوش درست میشه. تو شما هیچی نوگوی، من خودم باهاش صحبت نکنم. برو اونورتر. قربونت باشم، اصلا بخوای من برم بیرون. ای تو خجالت نبکشی. نه تو خجالت نبکشی. الان 3 روز پول مقالت دیر بشده. خب منم خرج داشته بیدم، به روی مبارکش نمیاره. خب این یکم الان دستبالش تنگ بوده، یه پسورد و حساب. تو حرف نبزن. تو خودت پول مقالت دیر بشده، چوب خطت پر بشده بید. سرناز پاشو بریم خونه. نه من با تو نمیام، تو خودت تناورو. تو دل دختره که منو بشکستی، باید ازش معذرت خواهی بکنی. من از یه زن معذرت خواهی بکنم؟ من از سرناز معذرت خواهی بکنم؟ این خب داره به ما وخنده، تو همینجور و نشستی هیچی نبگی. هیچی نبگو کیانوشو، قربونت باشم یه معذرت خواهی بکن، قربونت باشم جیگر. با این موی سفیدش خجالت نبکشه. سرناز پاشو بریم، من تا 3 بشمرم. اگر اومدی که اومدی، اگر نه اومدی. شیر فرهاد این منو تهدید بکنه، تو این وکشش. من اجازه بدین من حلش میکنم. ببین عزیزم، بذارین این مسائل خصوصی توی خونه با هم خودتون حل کنید. اینا با گفتگو حل میشه، تو جمع این مسائل مطرح نکنید. موش بشی تو که فعلا جای من نبیدی، من جای تو بیدم. خوشم و باشه ما به شعور شما اعتماد نداشتیم. ما فکر نکنیم شما برمیدی دنبال خانومتون سحرناز خانوم و بریدشون. شما چه بخواین از زندگی ما؟ شما چه بگوین؟ این بختک افتادین رو زندگی ما. شما اجازه بدین من حلش میکنم، شما خودتون رو ناراحت نکنین، من حلش میکنم. ای مرد شورت ببره با این داماد چلمنگی که واسه ما پیدا بکردی. پا و شما رو بیرون. سرناز با تو هیچ جا نخواهی. چه جسارت ها. بگو هم بریم یا روش اومد آدم.
تو داری با قاشق نخود بخوری؟ خب مگه چه عیبی داره؟ اینجوری هم راحت تر هم بهداشتی تره. به من نوگو بهداشتی تر و راحت تر. من خودم سیکل ندارم ودونم و فهمید چی داری بگویی چی کاری بکنی؟ خب تو الان دستت کثیفه اونجوری بعد خطرناک هم هست، یا میخوره تو چش و چالت یا میپره تو حلقت. خب چه کاریه؟ اونایی که قاشقو اختراع کردن یه چیزی میدونستن گفتن. تو رو چیز خورت نکردن شیرفرها. من مطمئن بیدم تو رو چیز خورت نکردن. تو اینجوری نبیدی، تو آدم بیدی. من با تو ازدواج نکردم، یه جبروتی واسه خودت برداشتی. چیز خور چیه؟ چه مزخرف برای چی میگی چیز خور؟ چه خرافاته؟ من اینجوری دوست ندارم شیرفرهاد. من از مرد سوسول بدم بیاد. اگه بخواستم با سوسول ازدواج بکنم تو شهر ازدواج نکردم. من اینجوری نمیخوام. من چیزیم نشده، من فقط نگرشم به زندگی عوض شده. همین دنیا رو یعنی یه جور دیگه میبینم. وخوام نبینی 100 سال. من بدم بیاد اینجوری. شیرفرهاد ببینم یه چیزی شما گفتی او شهاب سنگه. من فکر کنم مال اون بوده. از وقتی او یه چیزی شده شما اینقدر تغییر کردی. یکم فکر کن خواهش میکنم. چیزی نشده، من سنگه افتاد. خب فقط داغه، باید مواظب باشی. بگیر خب ورش داوریم. انگاری برق گرفت منم. چه برقی داشت؟ این چی بود؟ منم گرفت. تو چرا اینجوری حرف بزنی؟ بعد من اینجوری شدم. برق نگرفت؟ یعنی الکتریسیته داشت اون شهاب سنگه؟ آره فکر میکنم. منظورت چیه؟ چرا حالا این بچه ننه ها قهر کردی رفتی خونه بوات؟ جواب بده. نه تو یادت رفته ها. تو خودت من از خانه بیرون کردی. من تو را بیرون شام حاضر بیده؟ نه هنوز حاضر نباشده. آرزو به دل ما موند یک شب شام حاضر باشد تو این خانه. نه کیانوش و گوام بخوای اگه از زندگی مشترک ما راضی نبیدی از هم جدا بشیم. جدا نبشیم. من تو رو درستت بکنم. تو زن ایدئال من بشی سحرناز. نه مایی تو مرد ایدئال من نبیدی. تو چه و گفتی؟ من منظورم ای بید که من او کیانوشه بیشتر دوست داشتم. ای سرناز تو مگه نه گفتی بخوای من مثل شیرفرهاد نشم؟ خب الان بس شدم. نه ای تو برره هم از تو بدشان بیاد و گوهن که تو یه تیغشان بزنی و گوهن که پول زور ازشان بگیری. ای تو خودت بگفتی بخوای من پولدار بشم. خب حالا پولدار بشدم. نه من ای پولو از گلوم پایین نبره. ای از گلوی من پایین بر. اصلا ما مردا هر کاری کنیم شما زنها از ما ایراد بگیری. نه کیانوش گوش نکن. من او کیانوشه که با ادب بید، بی پول بیدی، بدبخت بید، تو سری خور بیده اونه بیشتر دوست داشتم. تو این خودت الان از خودت خوشت بیاد. از این رفتارت راضی بیدی. بله بد بید مگه؟ نه گوش نکن. تو الان نبفهمی که منفور شدی. تو نبفهمی که اصلا مردم تو براره یه جور دیگه نگات بکنن. چرا کم یعنی حل بشد این کم هی بیده. نه ای برا من حل نبشد. من الان از اینجا برم. تو یا من طلاق بدی یا ای خودت از اینجا بری. این حرف آخرم بید. چه گرفتاری شدیم. همینجا وایسیم یه شهاب سنگی چیزی بیاد بمیرین همتون.
شهاب سنگ کجا بیده؟ هر 2 میلیون سال یه سنگی و یاد از آسمان بخوره یه جا. تو هیچی نفهمی، هیچی نفهم. خب الان حال داری میکنی با شخصیت من نه؟ حالم به هم بخوره از این شخصیتی که پیدا و کردم. منم اتفاقا متنفرم از این شخصیت تو. تو چه و گفتی؟ آقا جان اگه قرار من اونی باشم که تو هستی دیگه من نیستم، یعنی من خودم نیستم. حالم به هم بخوره از این من و تو و خودم و تازه سهرناز گفته یا بری شکل اولت بر بگردی یا بری دیگه بر نبگردی. لیلون اتفاقا همینو به من گفت. خدایا یه سنگی بفرست برگردم شکل اولم. چه نمیاد شهاب سنگ؟ اون چیه؟ اون سیاهه؟ تو هیچی نفهمی. او کلاغ بید، او کلاغه، او کلاغه. هیچی تو هیچی نفهمه. خیلی خوب حالا وایسا اینجا ببینیم چی میشه. یا